مشکی یا زرد؟ یه دونه کدوم مشکی یه زرد؟ نمک هم تری بده. سس داره اینا؟ جان؟ سس داره؟ نه کارش پنیره، کارش با پنیره. نوشابه یه دونه یا دو تا؟ یه دونه نوشابه. چیه؟ 7 آپل. سس های تک نفره داری؟ نداری؟ لیمون دارم نیست. لیمون دارم نیست. رفیق جانم پیش بگو خودم میزنم. ببین 3 قسمتش بکن. خیلی شلوغ میگی آقا. این چیه فیله مرغه؟ آره فیله مرغ.
مصطفی Izopotos? این کباب ویژه اضافه جلال چرا نکشی بری؟ مره چرا مره این ساندویچ چیه؟ این زاپاتا این زاپاتا. آره زاپاتا چیا داره؟ زاپاتا فیله مرغ داره، جامبون داره، فارش پنیر داره و کباب. یونانی ها دیده داره نوشابه یه دونه مشک این ساندویچ چیه؟ یونانی هلال چی؟ نمیگرفتیم گفتی قبلشه آره